ازتون با همین عمامه و لباس 2 بار در زمان طاغوت تو مشروب فروشی رفتم. یکیش در شهر همدان بود. 10 شب اونجا منبر میرفتم. گفتن اینجا یه سالونی هست نزدیک 200 متر قوقا میکنه در مشروب فروشی، مشتری 2 پشته وایس. گفتم کی وا میکنه؟ گفتن 8 صبح تا 11. گفتم کی شلوغه؟ گفتن 10 صبح. خودم بلند شدم تک و تک آدرس گرفتم در بهترین مرکز همدان زیرزمین. اپلا رفتم پایین. یه عده مست بودن، یه عده افتاده بودن، یه عده تازه داشتن خالی میکردن تو لیوان. چشم همه به ما افتاد. اونایی که مست بودن تو حالت مستی گفتن خیلی خوش اومدی، بفرما. گفتم چشم، قربون همتونم میرم، برای همینم اومدم که بفرما. رفتم پایین. اونایی که داشتن تو لیوان میریختن هنوز مست نکرده بودن، خیلی مسخره اومد به نظرشون. لیوانا رو برداشتن. عاشق بفرما، خوردی تا حالا یا نه؟ دفعه اولته. گفتم دفعه اولم، هنوز نخوردم. رفتم پشت میز به صاحب مشروب فروشی گفتم امروز چقدر مشروب آوردی؟ گفت 7000. گفتم این هست تمام مشروبات مال من. اینایی که رو میزه چی؟ گفت اینا هم حدوداً 1000 تومان میشه. گفتم یه مشتیشو نخوردم، اینم 1000. تمام شیشه های پر و نصف مال من. اونم گفت آقایون نداریم دیگه. مستا که میخواستن برن و ما یه دست به سرشون کشیدیم. اونا رفتن. اونایی هم که هنوز نخورده بودن گفتن آقا برای چی اومدی؟ گفتم خدا منو فرستاد. گریه کردم. مشروبا رو ریختم زمین، لیوانا رو خالی کردم. شب اومدن پای منبر، خود مشروب فروشه اومد اونجا زار تو مشروب فروشی گریه کرد. شب اومد پای منبر. بچه‌های همدون خدا خیرشون بده، از 10 صبح که من شنیدن اونجام ریختن اونجا، تمام اونجا رو با شیلنگ آب کشید. تا 5 بعد از ظهرم یه تابلون اون درست کردن، چلو کبابی